خب امروز می‌خوایم صحبت بکنیم در مورد درس اول گرامر C1 کتاب آسپکت صرف صفت بعد از ضمایر مبهم. ما تا به حال آرتیکل های معین، نامعین رو خوندیم و بدون آرتیکل ها رو که صفت بعد از اینها چطور قرار میگیره و من جدول صرف اونها رو در اواخر A2 با هم دیگه تکرار تمرین کردیم. پس دیگه دوباره لزومی نمیبینم اونا رو توضیح بدم، همتون بلدید. در مورد ضمایر نامعین یه اشاره‌ای بکنم به سواد قبلیمون و تمام این ضمایر مبهم رو سوار بکنیم بر روی اون. اگر خاطرتون باشه ما در سالها در واقع ماه‌های اول یادگیری زبان آلمانی، یعنی اون موقع که سطحتون در واقع A1 بود، از همون روز اول A1 ما جدولی به این شکل رو شروع کردیم به یاد گرفتن که این تقسیم می‌کرد اسامی رو به مذکر، مؤنث، خنثی و جمع و نقش‌ها رو در زبان آلمانی خوندیم که یک کلمه میتونه نقش نومیناتیو، نقش آکوزاتیو، نقش داتیو و نقش گنتیو داشته باشه. ما اگر بخوایم ضمایر نامعین رو اینجا براتون توضیح بدم، شما باید آرتیکل معین صرفش رو بلد باشه. یعنی اونجا که میگیم برای مذکر دیا، اینجا هم میگیم کاینه. اونجا که میگیم دی، اینجا هم میگیم کاینه. اونجا که میگفتیم داس، اینجا هم میگیم کاینز. یا در حالت جمع اونجا میگفتیم دی، اینجا هم میگیم کاینه. در حالت آکوزاتیو میگفتیم که دیا تبدیل میشه به دن، پس این هم میشه کاینن، ولی این ستای دیگه تغییر نمیکرد. بعد در حالت داتیو چطور اونجا میگفتیم دم، اینجا هم میشه کاینم. حالت خنثی هم با اون یکی بود، حالت مؤنثش میشه کاینه، حالت جمعش میشه کاینن. اگر حالت گنتیوش رو در نظر بگیریم میشه کاینز، حالت مذکر و خنثاش، و حالت مؤنث و جمعش میشه کاینه. شما اگر این جدول رو حفظ بکنید در واقع تمام ضمایر مبهم صرفش رو یاد میگیرید. ضمایر مبهم ما خودشون به 3 دسته تقسیم میشن. یکیشون ضمایر مبهمی هست که صفت بعد از اینها مثل صفت بعد از آرتیکل نامعین صرف میشه. ضمایر مبهمی مثل مانش آین، خود آین، ایگند آین که بعد از اینها دقیقاً مثل نامعین ها صرف میشه. مثل نامعین ها صرف میشه یعنی چی؟ بهتون گفتم اون موقع در حالت داتیو و گنتیو صفت ما این میگیره، اون وقت در حالت نومیناتیو این ستا آخرشون ای میگرفت، حالت جمع این میگرفت. در حالت آکوزاتیو این دوتا این بودن و دوتای وسط ای بودن. پس دقیقاً ما اگر بخوایم، این برای حالت معینمون بود، اگر ما بخوایم آرتیکل های نامعینی رو، ضمایر در واقع مبهمی رو مثل این صرف بکنیم، اونهایی که مثل حالتی که براتون توضیح دادم صرف میشن عبارتند از مثلا ید، مانش، فولگند، ولش، باید، زولش، بعد ایگند ولش، دیز، ین، میغر، تا اونجایی که یادم میاد، مانش، اینا مثل آرتیکل معین صرف میشن. مثل آرتیکل معین صفت بعدشون صرف میشه و اینا خودشون دقیقاً مثل این جدول صرف میشن. پس خود اون چیزهایی که الان خوندم مثل این صرف میشن و صفتی که بعد از اونها صرف میشه گفتم حالت معین رو داره. حالت معین رو داره یعنی چی؟ یعنی این ردیف این، این ردیف این، این دوتا این، بعد این آخری هم این، 5 تایی باقی مانده آخرشون این میگیره. و بعد از
مانش آین، خود آین، کاین، ایگند آین، اینا هم که گفتیم مثل ضمایر، مثل آرتیکل های نامعین صرف میشن. تو آرتیکل نامعین هم این دوتا بازم این میگرفت، ولی اینها یعنی این دو ستون اول دقیقا این حالت رو داشت، یعنی صفتی که تو اون حالت نامعین قرار میگرفت در حالت مذکر آخرش ای آر داشت، در حالت مؤنث آخرش ای داشت، در حالت خنثی اس داشت، در حالت جمع ای ان داشت. بعد برای آکوزاتیو هم اینجا ای ان بود، تو این قسمت ای و اس بود و تو این قسمت بازم ای ان بود در حالت صرف صفتش. حالا صرف صفت برای بعضی از ضمایر مبهم ما دقیقاً مثل حالت اون آرتیکل هست. اون آرتیکل دیگه از این ای ان هایی که تو این دو تا ستون گنتیو و داتیو بود بهمون کمک میکرد خبری نبود، اونا هم پایانه آرتیکل معین میگرفتن. اگر پایانه آرتیکل معین برای صفت در حالت اون آرتیکل رو در نظر بگیریم، ای آر، ا، بعد اس، دوباره ا، این طرف ای ام، یعنی دقیقاً تا اینجا مشترک هر دوتاش، ولی در حالت داتیوش ام میگرفت یا ای ام میگرفت، ای آر میگرفت، ای ام میگرفت و اینجا هم به صورت ای ان، کاینن، این کاینز نیست، کاینن هست، نوشتن اینطوری افتاده. بعد در حالت گنتیو هم به جای اینکه ای اس بذارن آخرش ای ان میذارن، ولی این ای آر سر جاشه، اینم ای ان، اینم ای آر سر جاشه. پس اونم صرف صفتش. حالا من براتون چند تا مثال بنویسم که اینا برای شما مشخص باشه. مثلا من میخوام بنویسم در حالت نومیناتیو و زمانی که آرتیکلی که ضمیری که براش استفاده میکنیم ضمیر مبهم هست. مثلا ضمیر مبهمی مثل مانش رو در نظر میگیرم. خب بعد این ور هم منیا یعنی مردان. حالا صفتی هم که مد نظرم هست گروس هست. خب این کلمات خام من، حالا میخوام روی اینها کار بکنم. اگر بخوام اینو در حالت نومیناتیو بگم، خب در حالت نومیناتیو من حفظ کردم که مذکر در حالت نومیناتیو آخرش چی میگیره؟ ای آر، پس میشه مانشیا. خب بعد گفتم که بعد از یه سری از ضمایر مبهممون دقیقاً مثل حروف تعریف معین صرف میشه. در حروف تعریف معین قبل از جمع صفت ما چی میگرفت؟ ای ان میگرفت. پس میشه مانشیا گروسن منیا. این شد در حالت داتیو، در حالت نومیناتیوش. پس مانشیا گروسن منیا الاخر. حالا فعل بقیه میکرفیلت ها رو براش میاریم. اگر بخوام همین جمله رو، همین عبارت رو در حالت آکوزاتیو براتون بگم، در حالت آکوزاتیو همون منیا سر جاشه بدون تغییر، صفتمون سر جاشه و مانش هم که به عنوان ضمیر مبهم در اونجا قرار گرفته. گفتم که در حالت آکوزاتیو ضمیر مبهم بر حسب جدولمون ای ان میگیره، پس میشه مانشن. صفتش رو در نظر بیاری، صفتش هم ای ان میگیره، پس میشه مانشن گروسن منیا. ولی در جمله باید نقش آکوزاتیو داشته باشه، یعنی فعل اون جمله خودش آکوزاتیو باشه، متعدی باشه. اگر بخوام همین رو به حالت داتیو بیارم، در حالت داتیو هم باز هم اینها سر جای خودشون هستند. خب بعد میخوام بهش پایانه اضافه بکنم. خب در حالت داتیو گفتم آخرش چی میگیره؟ ای ام میگیره، مانشم. بعد صفت هم گفتم که در حالت اگر بخوام با آرتیکل بگم آخرش ای ان میگیره، پس مانشن گروسن منیا. خب برای نقش‌های مختلفی دیگر میتونید خودتون انواع مثال‌ها رو در نظر بگیرید و تکرار رو تمرین بکنید. موفق باشید.